کاملترین انسانها و اشرف الرسل شخص شخیص پیامبر عظیم الشأن اسلام حضرت محمد صلی الله علیه و سلم هست و این افتخار نصیب خودمون شده و این سعادت و این توفیق برای ما و شما حاصل شده که از پیروان و امت این شخصیت بزرگ که اشرف انبیا و اشرف اولوالعزم و کاملترین انسان هاست، از پیروان و امتش و مقتدیانش باشیم. این بزرگترین نعمتی است که با توفیق خداوند و لطف و عنایت ویژه خاص خداوند نصیب ما و شما شده و نصیب امت اسلامی شده. هرچی نعمت بزرگتر، شکر هم به مراتب به تناسب نعمت باید بزرگ و بزرگتر باشد. و هرچی شکر کاملتر، برکت و رشد و توسعه و تعالی و ترقی و توانمندی و سعادت و خوشبختی و مسئولیت و خاتمه به خیری کاملتر و بیشتر. لئن شکرتم لازیدنکم. آیا واقعا قدرشناس و شکرگزار این نعمت مهدای خداوندی به خودمون هستیم؟ مسئولیت ما و شما نسبت به پیامبر صلی الله علیه و سلم و دین خدا با یک بار صلوات با صدای بلند تمام نخواهد شد. هرچند که صلوات فرستادن تأکید برش شده و خداوند در قرآن اعلام کرده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الله و ملائکته، همه رو هماهنگ کرده، یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. اجماع صلوات. اما این خلاصه مسئولیت نیست یا منتهای مسئولیت نیست و منتهای ادای دین نیست که ما فکر کنیم با یک صلواتی که خودمون میگیم غرای محمدی پسند کل مسئولیت هامون رو فراموش بکنیم و بگیم همین کافی است. خداوند در قرآن می‌فرمایند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. اگر در محبتتون و دوستیتون واقعا صادق بودید پس پیروی بکنید، اتباع بکنید، تسلیم بشید، تسلیم امر خدا و رسول خدا. خداوندم در قرآن در هیچ آیه‌ای درباره اتحادو صحبت نکرده، بلکه گفته واعتصموا بحبل الله جمیعا، به ریسمان خداوندی چنگ بزنید. فاصله نگیرید از حبل الله، اون سبب نجاته.
زمانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم به دنیا آمد، مادرش قاصدی رو فرستاد پیش جدش عبدالمطلب بشارت به جدش داد. عبدالله پدر رسول الله صلی الله علیه و سلم محبوب ترین فرزندان عبدالمطلب بود و عزیزترین بود. عبدالله نام پدرش هم بر مبنای توحید و یکتاپرستی است. آمنه هم از امان. گفت نوزاد پسری برای تو به دنیا آمده، اسم براش انتخاب کن. خوشحال شد، خیلی خوشحال شد. در جزیره العرب، در عرب اسم محمد مرسوم نبود، خیلی نادر بود. اما عبدالمطلب گفت اسم این نوه‌مو میگذارم محمد صلی الله علیه وسلم. ازش پرسیدن چرا محمد؟ چرا به نام یکی از پدرانت، آبا و اجدادت؟ چرا محمدی که مرسوم نیست در جزیره العرب؟ جواب داد در کمال متانت و آرامش، مثل این که جواب و این اسم براش الهام شده بود از جانب رب العزت و الجلال. گفت میخواهم که مردم دنیا و جهان این نوه منو بستایند، ستوده بشه بین بشریت. و محمد یعنی ستوده شده، آن محمد که احمدش خوانند، نور چشم دو عالمش خوانند. عجب اطمینانی داشت، عجب آرامشی داشت. گفت محمد، این نوه من محمد. اعتراض کردن تو آبا و اجدادش مرسوم نیست. گفت میخواهم این پسر من مورد ستایش بشریت قرار بگیرد. نگاهمون خودمونم به فرزندانمون و انتخاب اسم بر مسما همین نگاه باشد. با نیت و اعتقاد و باور تمام اسامی زیبا و پرمحتوا و پرمعنی که دارای پیام هست، هم برای خود فرزندان ما وقتی بزرگ میشن حس خوبی است و هم برای دیگران. نامهای خوبی را انتخاب بکنیم. این نامها هیچ موقع قدیمی نخواهد شد، همیشه تازگی دارد. میخواهم پسرم توسط جهانیان مورد ستایش قرار بگیرد. این جمله همین شخص است که میگه امیر القوم خادمهم. میخوای مردم شما را ستایش کنند، شما را به نیکی یاد کنند؟ تنها راهش خدمت هست، ترحم واقعی است، نوازش هست، مهربانی است، عفو و گذشت، خیرخواهی و دلسوزی است، دفع ضرر و جلب منفعت و مصلحت برای انسان هاست.
تعامل نیکو و زیباست، حفظ کرامت انسانی انسانها با همه تفاوتها و رنگها و فوارقشون و ادیانشون هست. همه انسانها، کافر و مسلمانش، سیاه و سفیدش، عرب و عجمش، فقیر و تاجرش، بزرگ و کوچکش دارای کرامت هستند. هر کسی به کرامت انسانی انسانها با همه تفاوتها احترام قائل بشه و ارزش قائل بشه و نگاه مثبت و خوب داشته باشد، گوارای وجودش باشد، همه اون مردم مال خودشن. آیا ما دوست داریم که در جهت مثبت در جامعه تاثیرگذار باشیم؟ آیا این خواسته ما هست؟ گفتم بنیادی ترین عنصر یک جامعه انسان هست و اسلام به انسان ارزش والایی قائل شده و نشانه این ارزش و احترام معلم برای اونها و مربی فرستاده شده، انبیا فرستاده شده، کاملترین انسانها و کاملترینش نصیب ما شده و از این سعادت بهره‌مند شدیم که کاملترین انبیا نصیب ما بشه. ما آخرین اولین هستیم. این گفته پیامبر صلی الله علیه وسلم. ما آخرین اولین هستیم. تکامل پیدا کرده کمال انسانی، کمالات انسانی با مبعث پیامبر صلی الله علیه و سلم. پس اسلام ارزش قائل شدی، میخواد که انسان و شخصیت ببخشه و این شخصیت بخشی با آموزش و پرورش و تربیت اون هست. ما باید برای نعمت علم و معلم سپاسگزاری بکنیم، تشکر و قدردانی بکنیم به خاطر نعمت علم و معلم و مربی. علم قرآن، معلم و مربی رسول خدا صلی الله علیه و سلم است. ادبنی ربی فاحسن تأدیبی. این معلم آمد نوازششو با آموزش و تربیت و پرورش نسل انسانی به نمایش گذاشت. آمد نوازش کرد انسانها رو. اون وحش درونشون که افسار گسیخته بود با مهربانی و ایمان و تواضع و فروتنی و بندگی خدا آمد کنترل کرد. در درون هر کدوم از ما انسانها وحشی داره زندگی میکنه که اگر با ایمان و بندگی خدا و تواضع و علم و وقار و مهربانی و رحمت و شفقت کنترل نشود، اون وحش درون ما افسار گسیخته خواهد شد، درنده خواهد شد. بی رحم و بی وجدان خواهد شد. وحش درون جامعه جاهلیت قریش به جایی رسیده بود که دختران خودشون رو زنده به گور می‌کردن. همینطور که خاک می‌ریختن رو سر دخترانشون، صدای بابا بابا و از این موقع میشنیدن و خاک می‌ریختن تا صدای بابا بابا خفه بشه با دست خودشون. چنین وحشی در درون انسان‌ها هست. افسار گسیخته میشه، قابل کنترل نمیشه. ما داریم جمال، داریم مقام، داریم مال، اینها همه طغیانگرن. داریم شهرت، مال و شهرت و مقام و جمال و اینها همه طغیانگرن.
باید با کمال کنترل بشن. اگر کمال در کنار مقام، در کنار جمال، در کنار مال نباشد، اون کمالات انسانی که هدیه معلم بود در اصل هدیه رب العالمین که معلم و مربی است. کلمه رب در لغت عرب 4 معنی دارد. یکی از 4 معنیش به معنی المربی للشیء و المصلح له، به معنی مربی و پرورش دهنده و مصلح برای هر چیزی. ما در دعای بامداد و اذکار بامداد و شامگاه میگیم، 3 بار میگیم بعد از نماز صبح: رضیت بالله ربا و بالاسلام دینا و به محمد صلی الله علیه و سلم نبیا و رسولا. راضی شدم، خوشنود شدم، خوشحال شدم که الله رب من باشه. تربیتی جز تربیت الله من نمیپذیرم. پرورشی، اصلاحی جز اصلاحی که الله و پرورشی که الله داشته باشه من نمیپذیرم. و بالاسلام دینا، تربیتی غیر از اسلام و مکتب اسلام من نمیپذیرم، راضی بهش نمیشم، منو قانع نمیکنه، منو اشباع نمیکنه. من تو رو میخوام، تربیت تو رو میخوام، توسط مربی که تو فرستادی. تقصیر دلم نیست، تماشای تو زیباست. تربیت تو جذابه، عالیه، کل وجود ما رو در بر گرفته. فاصله نگیریم وگرنه وحش درونمون افسار گسیخته خواهد شد. و راضی شدم معلمی که تو به ما اهدا کردید اون مربی ما باشه، ما رو تربیت بکنه. و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. نگفته برای مسلمان‌ها، نگفته برای انسان‌ها و بشریت. خوب دقت بکنید به آیات. گفته للعالمین، برای همه عوالم، برای همه جهانیان. جهان مورچه، جهان زنبور، جهان ماهی، جهان پرنده، جهان خزنده، نباتات و گیاهان. ایمان 5 تا عشقه: عشق به خدا، عشق به طبیعت، عشق به زندگی، عشق به مردم، عشق به مرگ. 5 تا عشق ایمان. اونهایی که مؤمن واقعی میشن عشق به الله دارن. 3 تا ارتباط در قرآن وجود داره. یکی ارتباط با خالق، مبناش توحید خالصه. 2 ارتباط با خلق، مبناش احسان و انصافه. 3 ارتباط با محیط زیست، مبناش اصلاح طبیعته. اسلام این 5 تا عشق رو به نمایش میذاره. همه چی ارزشمند میشه وقتی تو مؤمن میشی، وقتی تو قبول میکنید که آموزش ببینید. چیزی که شیخ عبدالواحد تذکر داد، ما باید بپذیریم که آموزش ببینیم. بعضی فکر میکنن اگر زنا بکنن، شراب بخورن، ربا بخورن، اینا گناه کبیر است، باید توبه بکنن. ما اگر روز 10 صفحه قرآن و 10 صفحه کتاب مفید مطالعه نکنیم، باید توبه بکنیم از عدم مطالعه مفید در روز، در شبانه روز، چون ما را بی سواد میکنه و به جهل منتهی میکنه. دوست داریم تأثیرگذار باشیم در جهت مثبت، باید اول مقبول باشیم. محاله که تو تأثیر بگذاری در انسانها بدون ای که تو نزد انسانها مقبول باشید.
اگر تو رو قبول ندارن از تو حرف شنوی ندارن، نمیتونی تأثیر مثبت بذارید. و ما نمیتونیم مقبول باشیم مگر این که محبوب باشیم. اگر تو رو دوست نداشته باشن تو رو قبول نمی کنن، نمیتونید تأثیر بذاری روشون. پس اگر دوست داری تأثیر گذار باشید باید مقبول باشید. اگر دوست داری مقبول بشید نزد مردم باید محبوب بشید. تو رو دوست داشته باشن تا تو رو قبول بکنن، تا از تو تأثیر بپذیرن. چطوری محبوب بشیم؟ تا مقبول بشیم و تأثیر گذار بشیم. رحمت باشیم، مهربانی باشیم، نگاهمون به انسانها خوب باشه، شفقت داشته باشیم، حب انتقام نداشته باشیم، نه با دوست نه با دشمن. آیا برای دشمنانمون دعا میکنیم که خدای هدایتشون بده؟ احسان بکن، نیکی بکن. امکانات، ظرفیت ها، محبتت، استعداد و هوشت، تجربت، ایمانت، اخلاقت، هر ظرفیتی و امکاناتی که داری، چه مادی چه معنوی، ازشون دریغ نکن. همه رو در خودت سهیم بکن. یک صندلی میزنید اونجا. بعضی از ما وقتی صندلی رو پست و مقام ازش میگیرن کسی سلام خدا بهشون نمیکنه، و وقتی هم صندلی دارن مردم از ترس بهشون سلام میکنن. ما نمیخوام اینطوری باشیم. ما نمیخوام وقتی صندلی خدمت از ما گرفتن مردم به ما سلام نکنن، وقتی رو صندلی قدرت نشستیم مردم از ترس به ما سلام بکنن. پیامبر صلی الله علیه و سلم در فتح مکه اگر اشتباه نکنم بود که یک جوانی آمد مقابل پیامبر ایستاد، میلرزید اینطوری که چطوری با پیامبر داره صحبت میکنه. این شخصیت بزرگی که مکه رو فتح کرده، همینجور دستش میلرزید. گفت آرام باش پسرم، آرام باش. من پسر زنی هستم که نون خشک خورد میکرد تو آبگوشت یا تو آب خورشی اونو میخورد. آرام باش، من که پادشاه نیستم. هیبت رسول الله فکر کرد که این رو مکه فتح کرده فلان. آرام باش، تواضع. من پسر زنی هستم که مادرش نان خشک و تکه تکه میکرد تو آبی میریخت نرمش میکرد میخورد. سبحان الله. خدا نکنه مردم از ما بترسن به ما سلام بکنن، مردم عاشق ما باشن، بدون سلام از کنار ما رد نشن. بعضی انسان ها وقتی رو صندلی می نشستن به اون صندلی و اون پست و مقام قیمت میدن، وقتی که بلند میشن قیمت از اون پست و مقام هم میفته. تنها راهش احسان به مردمه و نیکیست و رحم و شفقت و مهربانی است. بعضی از دعوتگران جهان اسلام فکر میکنن با کوبیدن دیگران، با تحقیر دیگران، با تندخویی، با قضاوت درباره دیگران، با زندان رفتن، اینها نشانه این که اینها انسانهای بزرگی هستند. خشونت اصل در دعوتگران اسلامی که قرآن بر اون صحت گذاشته نیست. فبما رحمت من الله لنت لهم ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك. حضرت عمر رضی الله عنه قبل از اینکه مسلمان بشه شمشیر از غلاف کشیده بود، تو کوچه های مکه گره گردنش ورم کرده بود، چشماش مثل خون شده بود. دلونی علی محمد، من راهنمایی بکنید، آدرس بدید این محمد کجاست. میخوام گردنش و سرش رو هدیه بدم به قریش. و همه رو راحت بکنم. گفت
برو اول خانه خودتو پاک بکن. خواهرتو فاطمه بنت الخطاب بر دین محمده. عمر سرد شد، مسیرش عوض شد. داستان اینطوریه که زمانی که شمشیر کشیده بود که گردن این محمد رو بزنه و هدیه بده به قریش و مردم رو راحت بکنه، پیامبر در همون لحظه دعا میکرد، دستش بلند کرده بود که اللهم اعز الاسلام به احد الامرین. دعا برای هدایتش میکرد. اون شمشیر کشیده بود که گردنش بزنه. نگاه کن، بدی دیگران رو در خوبی خودش و دعای خیر خودش و هدایتش خنثی میکرد، خنک میکرد. پیامبر رسول مهربانی، یک انسان چقدر میتونه تأثیرگذار باشه وقتی که شخصیتش به تکامل رسید، نیتش و قصدش و هدفش درست شد، به انسانها نگاه خوب پیدا کرد، بی نهایت میتونه تأثیرگذار باشه. مثال من و شما مثل یک آهنربای بزرگ باشه. آیا آهنربا کاهو جذب میکنه؟ آیا آهنربا کاغذ رو جذب میکنه؟ آیا آهنربا پلاستیک رو جذب میکنه؟ نه، فقط آهن، براده های آهن جذب میکنه، از جنس خودش جذب میکنه. هرچی آهنربا بزرگتر باشه جذابیتش بیشتره. تو نیت خیر بکن، خوب باش، نگاه خوب به انسانها داشته باش، گذشت داشته باش. نگاه کن چطوری دور جمع میشن. کل خوبی هایی که تو دنیا هست پیش کفار، غیر مسلمان و مسلمان، همه سرازیرت میشه. از جنس خودته، از جنس نیت خودته، از جنس نگاه خودت به بشریت. امروز دنیا خیلی کوچک شده. این انسانی که وقتی به تکامل میرسه میتونه رو انسانها تأثیر بگذاره. چقدر تأثیر گذاشته رسول الله صلی الله علیه و سلم رو انسانها؟ تا دلت بخواد در طول تاریخ، در گذر زمان، پیامبر صلی الله علیه و سلم رحیم بود، مهربان بود به همه انسانها. سختی های زیادی، مشقت های زیادی متحمل شد، اما هیچ موقع نفرین نکرد. همیشه دنبال هدایت، ارشاد، گذشت بود. 13 سال زندگی مکیش بعد از اینکه هجرت کرد، کرامت انسانی رو به انسانها برگردون. در جایی این تحول و این عظمت رو به نمایش گذاشت که جامعه جاهلیت و تاریک بود. در 40 سال زندگی مکیش قبل از بعثتش، خداوند در اون جامعه افسار گسیخته پیامبرش رو مسئول کرد. در سن 20 سالگی در جنگ، در حلف فضول شرکت کرد. 20 سالش بود. پیمان صلح و حمایت از مظلوم 20 سالش بود، شرکت کرد. رجاحت عقل داد. در سن 35 سالگی حجرالاسود رو بلند کرد، گذاشت در جای خودش. نزدیک بود اختلاف بیفته، مانع اختلاف شد بین قبایل بزرگان قریش. در سن 25 سالگی در تجارت خدیجه رفت. خدیجه شخصی رو موکل کرد که اینو در نظر بگیر. خدیجه 2 بار شوهر گرفته بود، از اشراف بود، از تجار و سرمایه‌داران بود. در اون سفر برگشت، گزارش از اون میسره گرفت، بلا فاصله درنگ نکرد، رفت قاصد فرستاد، رفت خواستگاری این جوان 25 ساله که خودش 40 سال داشت.
اینجا خجالت نکشید، شرم و حیا مانع نشد که مردم چه بگن. زن 40 ساله 2 بار شوهر گرفته، به خواستگاری یک جوان مجرد 25 ساله داره میره. پیامبر یتیم بود، 25 سال سن داشت، جوان بود، اون از اشراف بود، از سرمایه‌داران بود، بزرگان قریش خواهانش بودن، ولی به این خواستگاری این جوان نرفت. به خواستگاری طهارت رفت، محمد طاهر. به خواستگاری امانت رفت، محمد امین. به خواستگاری صداقت رفت. اینا سرمایه حساب میکرد، نه مال تجارتش. این سرمایه ها کم داشت. به خواستگاری حکمت رفت، محمد حکیم، رجاحت عقل. به خواستگاری رأفت و رفقت و شفقت و مهربانی رفت، محمد رحیم، مهربان. این سرمایه ها کم داشت، رفت به خواستگاری این سرمایه ها. کفار قریش در طول 40 سال محمد رو به این 5 تا بس توصیف کرده بودند: محمد طاهر، محمد امین، محمد صادق، محمد حکیم، محمد رحیم، مهربان. بارزترین و برجسته ترین صفات پیامبر اخلاق نیکوش بود. و انک لعلی خلق عظیم. اگر کسی تواضع بکنه در مقابل قدرت و تمکن، این نمیگن اخلاق نرم. این طبیعیه که هر کسی ضعیفتر در مقابل قویتر نرمی به خرج بده. اما کسی که این همه قدرت داره و این همه موقعیت داره و تمکن داره، بیاد اینطوری تواضع به خرج بده. پیامبر می‌فرمایند صلی الله علیه و سلم: الراحمون یرحمهم الله. کسانی که رحم بکنن خدا رحمشون میکنه. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. به اونهایی که در روی زمینن رحم بکنید تا اونهایی که در آسمان به شما رحم بکنه. میگه خداوند رحمت رو از دل انسان سنگدل در آورده. من لا یرحم لا یرحم. کسی که رحم نکنه رحم نمیشه. رحمش تعدی پیدا کرده از دوستانش حتی به دشمنانش. رحمش تعدی کرده از انسانها حتی به حیوانات. نه اگر شما درختی بکارید یا زراعتی رو انجام بدید که اون درخت بزرگ بشه، اون زراعتتون، پرنده، خزنده، انسان، هر کسی ازش استفاده بکنه، صدقه ایست برای شما. همش درباره مهربانی پیامبر هست. گفتارش، راهنمودهاش همه درباره محبت، خدمت، گذشت، عفو. انسان کوچک حب انتقام دارد. کسی که میخواد بزرگ بشه، رهبر بشه، مصلح بشه، مربی بشه، اگه حب انتقام داشته باشه اون خیلی کوچکه. انسانهای بزرگ که قلبها رو تسخیر میکنن حب انتقام ندارن. انسانهایی که دلشون خیلی کوچکه حب انتقام دارن. الم نشرح لک صدرک. آیا سینه تو رو منشرح نکردیم؟ خدا بهش میگه. علما میگن اسباب انشراح صدر 3 تاست: صبور بودن، صبور بودن و گذشت کردن. انسانهای کوچک با دل کوچک، کم طاقت، کم حوصله، دنبال انتقامن، نمیتونن ببخشن، خودخوری میکنن، شب و روز آروم ندارن. دومین اسباب انشراح صدر این که انسان نگاهش دور بکنه به همه انسانها، نگاهش زیر پاش نباشه به خویشاوندان خودش، به دور و بری خودش، نه به همه. سوم مخالف پذیری. انسان‌هایی که دلشون کوچکه نمیتونن نگاهی و نظری و رأی غیر از رأی خودشون بپذیرن، در جا حذفش میکنن اگه قدرت دارن. سومین نشانه صدر پیامبر این که مخالف رو میپذیرفت. در مدینه با یهود و نصارا معاهده امضا کرد. کفار قریش در فتح مکه که 10,000 نفر همراهشون بود
یک جا عفو عمومی اعلام کرد، اذهبوا فانتم الطلقاء. 10,000 نفر شب رسیدن اطراف مکه، اتراق کردن. پیامبر گفت هر 10,000 نفر یک آتش باریکی روشن بکنه. ابو سفیان 21 سال جنگید با هند جگرخوار، مبارزه کرد، مصادره کرد، وادار به هجرت کرد. الان 10,000 مجاهد همراهشه که آمدن برای جان باختن. اهل مکه دیدن این همه آتش، 10,000 آتش، هیبت در دلشون افتاد. پیامبر صبح که وارد شد این آیه رو تلاوت کن، جاء الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. تکه چوبی دستش بود، شمشیر رو تو غلاف گذاشته بودن. به هر 10,000 نفر گفت کسی شمشیر نشون اهل مکه نده، شمشیرها همه تو غلاف. برید در سیرت مطالعه بکنید، کسی که این همه الان قدرت داره و 21 سال باش مبارزه کردن، 13 سال انواع شکنجه ها رو اعمال داشتن، حصار شعب ابی طالب 3 سال که بوته درختها رو میخوردن، شکمبه شتر رو سرشون مینداختن، وادار به هجرت به حبشه کردن، سمیه رو نیزه زدن، شکنجه بلال دادن، آل یاسر رو شکنجه دادند. فرق بین انبیا و ملوک و سلاطین و پادشاهان، یه چوبی دستش بود. میگن در تواضع متواضع ترین حالت پیامبر وارد شد صلی الله علیه وسلم، میزد تو شکم بت‌ها، سکوت بس رفت خطبه خوندن. گفت ای اهل مکه یا معشر قریش، امروز گمان شما درباره من چیه؟ گفتم برادر و پسر برادر بزرگوار و با گذشت. گفت همه تون برید که همه تون آزادید. حتی بهشون نگفت که مسلمان بشید از ترس شمشیر، ولی پای هیچ کدوم حرکت نکرد که بره. گفتن اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله صلی الله علیه وسلم. بعد از 21 سال صبوری و مهربانی و تلاش و عفو عمومی و گذشت، از دشمنانش انتقام نمی گرفت و خوشش نمی آمد که لذت ببره با انتقام. اینطوری همه رو تسخیر کرد. اگر انسان مهربان نباشه نمیتونه ببخشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم نقل میکنه مهربانی نسبت به حیوانات. میگه مردی در راهی میرفت، تشنه شد، رسید به چاهی، خیلی تشنه شد، رفت تو چاه، آب آورد خورد، جون گرفت. در مسیر میرفت، معذرت میخوام، دید که سگی از تشنگی زبان کشیده داره تلف میشه. گفت همون چیزی که قدرتو از من گرفته بود، امروز این سگ، این حیوانم اینطوری عاجز کرده. برگشت به همون چاه، آبش کفششو گذاشت تو چاه، آب در آورد، داد به چی؟ داد به سگ. سگ جون گرفت. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که خدا از کارش تشکر کرد، ستایش کرد و او رو مورد عفو و بخشش به خاطر یک قطره آب برای یک سگی که ما میگیم این سگ نجس پلیده. و نقل میکنه پیامبر که زنی در قوم بنی اسرائیل به خاطر یک گربه به جهنم رفت. این گربه 3 روز زندانی کرد، نه اجازه داد که بنوشه، بخوره، شکار بکنه. بعد از 3 روز در باز کرد که مرده. دمشو گرفت بیرون انداخت. خداوند برش خشم گرفت. حتی برای حیوانات، میازار موری که دانه کش است که جان دارد و جان شیرین خوش است. کسی رو تحقیر نکنین، دلمون بزرگ باشه. خیلی عنوان خوبیه، اونم تو چه روزی؟ آقای حسین نژاد گفت امروز روز جهانی مهربانیه، میتونیم همدیگر رو ببخشیم. باور بکنید امروز کفار نسبت به مسلمان‌ها مهربانتر از خود مسلمان‌ها به خودشونن. اینایی که با کار سر مردم میبرن، مسیحی باشه، یهودی باشه، مسلمان باشه، هر کسی، اون اندازه که امروز مسلمان داره مسلمان میکشه و سر مسلمان میبره،
و ناموس مسلمان داره مصادره میکنه و کودکان مسلمان داره تار و مار میکنه، کفار نمیکنن، خود مسلمان ها دارن میکنن. یک توبه جانانه لازم هست، باید بر بگردیم، هیچ راهی دیگه نیست. دنبال خشونت نرو که خشونت تو رو شکست میده. خشونت و ظلم مثل اسلحه است که لولش به طرف خودته، فکر نکن به طرف دیگری است. خشونت در همه مذاهب انسانی و مذهب عقلا و در همه ادیان آسمانی محکومه و محکوم به فناست. این مهربانی است که پایداره، این گذشته که پایداره. بیایید معاندین رو تبدیل به مخالفین بکنیم و مخالفین رو تبدیل به موافقین بکنیم. بیاییم دست دوستی به هم دیگه بدیم. بیاییم هر کسی منادی وحدت بود و یک پارچگی و همبستگی و همدلی، اون دست رو بفشاریم به رسانه های بیگانه و شبکه های مغرض، چه شیعه، چه سنی، چه یهودی، چه مسیحی، چه غیر مسلمان، چه مسلمانی که میخوان وحدت امت اسلامی و یک پارچگیشونو به هم بزنن، تفرقه بنداز، حکومت بکن، توجه نکنیم. میدونی چرا وحدت و اتحاد و یک پارچگی عزیز و دوست داشتنی است و آرزوی هر مسلمان و انسان شریف و فهیم است؟ به خاطر که از یک پارچگی و وحدت امنیت تولید میشه و وقتی امنیت باشه نعمت به کامتون میشه، آرامش پیدا میکنید. اگر وحدت باشه امنیت هست. ما امروز و امشب تو شهر بستک بین برادرها و خواهرانمون مسئولین شیعه و سنی تو این کشور عزیزمون در منتهای آرامش 2 ساعت 3 ساعت آرامش داریم که چنین مراسمی برگزار بکنیم. به خدا همین مراسم ها اگر تو یکی از کشورهای همسایه باشه منفجرش میکنن، حتی که تو مسجد باشه. امنیت نیست. داریم میشنویم هر شب که فلان مسجد رو منفجر کردن، فلان همایش رو منفجر کردن، فلان جلسه تشیع رو منفجر کردن، فلان جلسه تسنن رو منفجر کردن، 200 نفر کشته داد. توسط کی؟ توسط کسانی که عمامه بر سرشونه، ریششون تا اینجاست. قدر این وحدت رو بدونیم. از وحدت امنیت تولید میشه. هر جایی که 3 چیز باشه زندگی به کام اونهاست. نعمت فراوان باشه، امنیت باشه، آزادی هم باشه. این 3 چیز لازم و ملزوم هم دیگه هم. نعمت باشه آزادی نباشه، آزادی باشه نعمت نباشه، نعمت و آزادی باشه امنیت نباشه. تو یه تعدادی از انسان‌ها رو بذار تو هتل 5 ستاره، همه امکانات در اختیارشون بذار، بهشون بگوش 3 ماه حق نداره از این هتل خارج بشی، ولی بخورید. آزادی ندارن. نعمت دارن، امنیت دارن، ولی آزادی ندارن. این 3 تا باید با هم باشه تا زندگی به کام باشه. سه چیز خیلی بهش توجه بکنید. 1، خوب سلام کردن. اونایی که مارکتینگ خوندن، بازاریابی، میگن 3 چیز به زبان ساده، 3 چیز کل مارکتینگ رو 3 چیز میچرخه. بازاریابی، یکی گود سلام، زیبا سلام کردن. با یک سلام تو میتونید یک تحول ایجاد بکنید. این سلام کردن رو درست سلام بکنیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی به کسی سلام میکرد، وقتی میخواست روبروش بشه، دستش رو دراز میکرد، دستش تا ته، تا این پنجه دستش میداد و نگاه تو چشمش میکرد، نه اینکه با سر انگشتش روش به طرفی باشه. گود سلام، با تمام وجودش سلام میکرد و میگفت السلام علیکم. نگاه تو چشمش، مسیر دیگه نگاه نمیکرد، دستش هم تا ته فشرده بود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
سلامتی و امنیت بر تو باد، من دست دارم میدم و رحمت خدا بر تو باد و برکت خدا سرازیر زندگیت باد. این معنی سلام، اینم دست من، اینم نگاهم تو چشمت. همین سلام و درست سلام بکنیم. گود سلام، گود اسمایل، یعنی گود لبخند زدن. پیامبر میگه لبخند زیبا صدقه است. تبسمک فی وجه اخیک صدقه. به هم دیگه صدقه بدیم. خدا لبخند تو لب گذاشته که اخم بکنیم، به هم دیگه صدقه بدیم، لبخند بزنیم. پس خوب سلام کردن، خوب لبخند زدن و گود بای، خوب خداحافظی کردن. وقتی هم خداحافظی میکنید درست خداحافظی بکن. یک خداحافظی تا آخر عمر تو نگاه مقابلت میمونه، ولی یک بی احترامی، بی رغبتی هنگام خداحافظی شاید چه تا آخر عمر اونم روش گیر بده و مشکل پیدا بکنید. خودمون رو اصلاح بکنیم، قابل اصلاح هستیم، همه چیز مهیاست. اگر خودمون رو اصلاح نکنیم خودمون نخواستیم، کسی مانع نشده که خودمون رو اصلاح نکنیم. از حوصله همتون تشکر میکنم. مطالب خیلی خوبی بیان شد، از صحبت‌های امام جمعه محترم استفاده بردیم.